درود دوستان، نازنینم یاشار هستم و شما چنل آرتیم یاش تریدر رو دارید می‌بینید، دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس. امروز نوبت به آموزش کیف و پول تراست والت هستش. ما توی آموزش‌های قبلی تو پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال در مورد انواع صرافی‌ها و انواع کیف و پول ها صحبت کردیم و حالا نوبت این رسیدی که تک تک اینا رو آموزش بدیم. و همونطور که یادتونه ما گفتیم که کیف و پولامون به دو دسته سخت افزاری و نرم افزاری یا همون گرم و سرد در واقع تقسیم بندی میشن و تراست والت جزو اون نرم افزارهایی هست که روی موبایل نصب میشه و بسیار کاربری ساده داره که تراست والت جزء اون کیف پولای نرم افزاری هستش که به سادگی داخل موبایل شما، حالا چه پلتفرم iOS چه پلتفرم اندروید نصب میشه. من سعی میکنم که از 0 تا 100 رو براتون توضیح بدم، نکات امنیتیش رو بسیار دقت بکنید و جزء یکی از معتبرترین کیف پولایی هستش که توی دنیای کریپتوکارنسی ازش یاد میشه و ازش میشه استفاده کرد. بریم 0 تا 100 نصب کردن و راه انداختن کیف پول تراست والت رو با هم دیگه ببینیم به چه صورت هستش. اولین کاری که باید شما بکنید اینه که ابتدا کیف پول تراست والت رو نصب بکنید. بچه‌هایی که اندروید دارن از پلی استور میتونن این کارو بکنن، بچه‌هایی که iOS دارن بایستی از اپ استور دانلود بکنم. حالا من الان دارم نسخه اندرویدیشو برای شما در واقع توضیح میدم. ببینید از قسمت پلی استور همه گوشی اندرویدی این پلی استور رو دارن. برای دوستانی که اطلاعات کمتری در این مورد دارن در این مورد صحبت میکنم. شما تمام برنامه‌های اندرویدی رو از توی پلی استور دانلود میکنید و خب پلی استور هم متاسفانه تو ایران تحریم هستش، باید حتما فیلتر شکنتون روشن باشه. از این قسمت شما از قسمت سرچش می‌نویسید تراست والت. اوکی، تراست والت همین گزینه اول رو کلیک بکنید. ببینید همچین برنامه‌ای میاد بالا. با نسخه‌های دیگه‌اش اشتباه نگیرید، حتما 50 میلیون دانلود در واقع داشته باشه و امتیاز 4/4 رو داره. من چون از قبل اینستال کردم اینجا برای من اوپن نوشته. بچه‌هایی که اینستال ندارن اینجا می‌نویسه اینستال. اوکی، شما اینو باز می‌کنی. به محض اینکه باز می‌کنی با همچین محیطی مواجه خواهی شد. ببینید ابتدای کار دو تا گزینه اینجا داره. یه گزینه Create New Wallet هست برای کسی که تا حالا کیف پول تراست والت نداشته. یه قسمت Add Existing Wallet هست. این Exist Wallet مال اونایی که قبلا تراست والت داشتن و حروف، یعنی همون فریز هایی که الان یاد میگیریم چی هستش رو دارن، حالا گوشیشون رو پاک کردن یا گوشیشون رو عوض کردن، میخوان دوباره کیف پولشون رو بیارن بالا که از این قسمت عمل میکنن. حالا انتهای کار مجددا ما اینو این قسمتش هم مورد بررسی قرار میدیم، اما الان فرض بر اینه که میخوایم تازه نصب بکنیم. اینجا هم ببینید 70 میلیون در واقع دارن استفاده میکنن از طریق اینترنت، میگه با ما در ارتباطن و اینا. خب حالا شما Create New Wallet رو که بزنید دو تا گزینه مجددا براتون میاد. یه دونه سویفته، یکیش سیکرت فریزه. خب این سیکرت فریزه همونی که ما باش سر کار داریم. اگه شما شو دیتیلز رو بزنید این سویفته میگه که ما ریکاوری رو حتی با فیس آیدی و فینگرپرینت هم، البته نسخه بتا هستش آزمایشیه، میتونیم کیف پول شما رو ریکاوری بکنیم. یعنی حتی اگر کیف پول شما دیلیت شده باشه با چهرهتون میتونید بیارید بالا، که من اینو پیشنهاد نمیکنم چون از نظر امنیتی خیلی نمیتونه چیز جالبی باشه و تازگی هم این سویفته اضافه شده. ما از طریق در واقع سیکرت فریز میخوایم در واقع کیف پولمون رو کرییت نیو والت کنیم، یعنی والت تازه‌ای رو بسازیم. از این قسمت کرییت رو میزنیم، وارد فضای بکاپ سیکرت فریز میشیم. قبل اینکه خود کیف پول رو بسازیم میگه که ما ابتدا میخوایم یه سری فریز، یعنی منظور همون کلمه ها هستند، یه سری کلمه ها رو به شما میده. این کلمه ها در واقع دوستان مثل کلید گاف صندوق میشه، مثل رمز گاف صندوقتونه.
به چه معنی است؟ به این معنی است که هر کس این حروف شما رو داشته باشه کیف و پول شما رو در هر دستگاهی میتونی بیاره بالا و کیف و پول شما رو خالی کنه. پس حواستون باشه تمام دارایی شما وابسته به این فریزها، به این کلمات هست. یه سری کلمه انگلیسی الان با هم دیگه میبینیم که بایستی یه جای خیلی امنی ازش نگهداری بکنید. باز اینجا دو تا گزینه داره، یکی بکاپ منوئلیه، یعنی به صورت دستی من بکاپ بگیرم برای شما، یا کمک گوگل درایو. دوستان گوگل درایو یک فضاییه که خود کمپانی گوگل در اختیار همه قرار میده، یک فضاییه که میشه ازش استفاده کرد برای بکاپ گرفتن فایل ها، حالا هر نوع فایلی. اوکی، که اینم خیلی وقت نیست که در تراست والت فعال شده. شاید از نظر من یه ذره حتی امنیت تراست والت رو کمتر کرده، چرا که کسی گوگل شما رو، یعنی جیمیل شما رو داشته باشه و گوگل درایو رو بیاره بالا. ببینید دوستان گوگل درایو همچین نرم افزاری هستش که توش وارد میشید و جیمیلتون رو میزنید. فعلا شما نیاز ندارید، فقط برای اطلاع از شما یه فضای مجازی به شما میده و فعلا نیازی بهش نخواهید داشت. شما الان منوئلی این کارو بکنید. حالا دوستانی هم که دوست داشتن میتونن گوگل درایو رو فعال بکنن، یعنی شما گوگل درایو رو نرم افزارش رو باز میکنید، فقط از شما یه جیمیل میخواد، مثل یه چیز خیلی ساده است، خیلی فعال میشه سریع. بعد اینجا گوگل درایو رو میزنید، یه بکاپ نیم میزنید، اونجا سیو میشه. خب ولی ما این کار رو نمیخوایم بکنیم چون از نظر امنیتی یه مقدار امنیتش باز پایین تره. برای اینکه مطمئن بشیم فقط این فریزا دست خودمونه، از بکاپ منوئلی استفاده میکنیم. اینجا 3 تا تیک سبز داره. در این قسمت داره میگه که این سیکرت فریزا، این حروف در واقع که الان میخوایم در اختیار شما قرار بدیم، در واقع کلید اصلی ولت شماست. گفته که ما کپی از اینا نداریم، تیکش رو میزنیم، به این معنا که ما اینو خوندیم. اینجا گفته حتی در یک کاغذ ساده هم اینو من به صورت دیجیتالی پیشنهاد نمیدیم اینو نگهداری، مثل اسکرین شات و تکست فایل رو، حتی ایمیل حتی به خودتون ندید این حروف رو. خیلی از بچه‌ها این کارو میکنن، این کارو اصلا نکنید. گفته write down your secret phrase، گفته که اینا رو روی کاغذی بنویسید و در یک جایی که به صورت آفلاینه، یک لوکیشنی که آفلاینه نگرش دارید. اوکی، گفته اصلا به صورت دیجیتالی نگرش ندارید، اسکرین شات نگیرید، به خودتون ایمیل ندید، به صورت تکست فایل نگرش ندارین، حتی تو ایمیلتون هم نفرستید. تنها راه حلش اینه که بهترین کارش اینه که شما باید اینو در یک فضایی نگه دارید که آفلاین باشه. یعنی الان خود تراست والت داره راهایی که بهتر ازش استفاده بکنید و به شما داره توضیح میده. بس شما باید روی کاغذ بنویسیدش و این کاغذ رو، خب دیگه کاغذ به صورت کاملا اتوماتیکالی آفلاینه دیگه، کاملا مشخصه منظورش اینه. بعد یه جای خیلی آفلاین نگرش دارید که اصلا کسی دسترسی بهش نداشته باشه، حالا داخل گاف صندوقی، داخل یه جایی که فقط خودت میدونید کجاست. بهتره که اسکرین شات و این که حتی تو ایمیلتون هم نذارید، بهتره که نباشه. کنتینیو رو میزنید. ببینید دوستان احتمالاً الان من دارم اسکرین ریکورد میگیرم، خب احتمالاً سکیوریتی شما دارید مشکی میبینید. حالا من سعی میکنم با یه گوشی دیگه این محیط رو اسکرین شات بگیرم و به شما نشون بدم. تو این محیط شما 12 تا حروف رو دارید میبینید در 2 ستون، 6 تا سمت چپ، 6 تا سمت راست. اوکی، اینا حروفایی هستن که در واقع همون رمز اصلی کیف پول شما هستند. میگه که این پایین به صورت سبز رنگ نوشته که کاپی تو کلیپبورد کنید، یعنی کپیش بگیرید یه جا نگرش دارید. اوکی، شما اینو کپی فعلا بگیرید یا رو کاغذ بنویسید. من حتی به شما پیشنهاد میدم که اصلا لازم نیست کپی بگیرید برای اینکه امنیتش بیشتر باشه، اصلا تو فضای گوشیتون نمونه. علتش حالا جلوتر بهتون میگم. روی کاغذ بنویسیدش به ترتیب اعداد، یعنی اعدادش هم مهمه، شماره 1، شماره 2، شماره 3 تا شماره 12. درسته، 12 تا کلمه انگلیسیه. بعد این پایین سبز کانتینیو رو میزنید. خب بعد اینکه کانتینیو رو شما میزنید وارد محیط کانفرم سیکرت فریز میشید. احتمالاً این محیط هم محیطیه که
توی اسکرین ریکورد احتمال خیلی زیاد به صورت مشکیه. من سعی میکنم با یه گوشی دیگه در واقع اسکرین شات که نه، با گوشی عکس بگیرم. حالا احتمالاً کیفیتش هم کمتر میشه. حالا این گوشه میذارم که ببینیدش. دقیقاً توی 4 سطر از شما داره میپرسه که حروف اول، حروف چهارم، حروف هفتم و حروف دهم رو به من بگو. شما باید کلیک بکنید. حالا من اسکرین شاتش رو براتون میذارم. گفته کلمه اول چی بوده؟ همونجوری که توی عکس دارید میبینید کلمه اول اگزاتیک بود. کلمه اگزاتیک رو کلیک میکنید. گفته کلمه چهارم چیه؟ کلمه چهارم من همونجوری که دارید میبینید ترایب هستش و کلمه هفتم رو داره میپرسه کریدل و کلمه دهم هایبرید هست. تمام. وقتی رو اینا کلیک میکنی همه چیز سبز رنگ میشه. نهایتاً کانفرم اون پایین رو کلیک میکنید و منتظر میمونید که تو این مرحله میگه کرییت پسکد بزنید. این کرییت پسکد چیه؟ یه پسکدی باید شما در واقع بذارید که تقریبا 6 رقمی هستش. این پسکد رمز ورود به فضای کیف پول شماست و همچنین رمزی است برای ورود به محیط کیف پولتون هست. کاربرد دومی که داره این رمز اینه که موقعی که شما میخواید یک رمز ارز، یک ارز دیجیتالی رو از کیف پولتون برداشت بزنید، مجددا این رمز رو از شما خواهد خواست. بنابراین یه رمزی بذارید که یادتون نره. به صورت حروف هستش. حالا من به صورت تستی حالا یک بار دیگه 3 2 1 4 5 6 کانفرم میشه. بعد از شما میپرسه که بایومتریک لاگین میخواید یا نه. منظورش اینه که آیا میخواید اثر انگشت، حالا توی اندروید ها اثر انگشت هستش، توی آی او اس ها فیس آیدی خواهد بود. بعد میگیم بله، کانفرم بزنیم که به جای مثلا پسکد از اثر انگشت ما هم براش قابل قبول باشد. بعد اینکه شما میگید بله، حالا تو آی او اس احتمالاً باید قرار بدید جلوی چهرهتون، توی اندروید هم انگشتتون رو میذارین روی حسگر در واقع اثر انگشتتون. نهایتاً با همچین فضایی مواجه میشید. Start using Trust Wallet. تموم شد. همچین فضایی رو ما باش مواجه خواهیم بود که یه سری از ارزهای دیجیتال رو به صورت فرضی دارید اینجا میبینید که بیت کوین، اتریوم، ماتیک، بی ام بی رو داره اینجا نشون میده که به صورت پیشفرض خودش اد کرده. اما یه سری نکات ایمنی داره. اول اونا رو بریم فعال بکنیم، بعد برسیم به ادامه داستان. خب دوستان، ابتدا بریم قسمت تنظیماتش ببینیم چی داره، بعد برسیم به این که چطوری ارزها رو میتونیم با کیف پول در واقع دریافت بکنیم یا سند بکنیم یا بخوایم حتی یک ارزی رو اینجا اضافه بکنیم. این شاخدنده بالا رو اگه روش کلیک بکنید یه سری تنظیمات اینجا میاره. این اولیش در واقع میتونه در واقع اون تم شما باشه. حالا میتونه دارک مود باشه اگه دارک، یا حالت سفید باشه. این پرایس آلرت هست. اینجا ما میتونیم قیمت ها رو که جابجا میکنیم میتونیم روشن بکنیم قیمت وقتی جابجا میشه و یه سری تنظیمات اینجا داره. این مربع رو اگه اینجا بزنید مثلا برای بیت کوین میتونید اضافه بکنید مثلا این قضیه رو که قیمت ها که جابجا میشه برای شما در واقع نوتیفیکیشن بیاد. اوکی، حالا 3 تا اضافه شده بود، میتونید مثلا ارزهای دیگر هم اضافه بکنید. این در واقع پرایس آلرتش هست. یه آدرس بوک هستش. این آدرس بوک چیه؟ در واقع شما یه سری آدرس ها هست خیلی ازش استفاده میکنیم. حالا آموزش صرافی رو که قرار میدم، مثلا آدرس اتریوم صرافیتون رو میخواین اینجا داشته باشید، هی نرید داخل صرافی هی کپی کنید پیست بکنید. اینجا اد کانتکت که بزنید مثلا یه اسم براش مشخص میکنید، بعد اد آدرس رو میزنید. مثلا آدرس ما اتریوم هستش، اینجا اون آدرس صرافی که حالا اتریوم هست اینجا پیست میکنید، بعد اینجا میاد میشینه. یعنی دیگه مثل دقیقا میدونید چی میمونه، اینو کانتکت مثلا شماره تلفن‌های گوشیتون میمونه. همه آدرس هایی که خیلی ازش استفاده میکنید و اونجا شما در واقع ترانزکشن های خیلی زیادی دارید، اونجا میتونید اینجا اضافه بکنید.
یه قسمت تراست هندل داره که خیلی کاربردی برای آدمای عادی که میخوام از تراست والت استفاده بکنن نداره. یه اسکن کیو آر کد داره. این اسکن کیو آر کد کاربردش اینه که ببینید دوستان، وقتی الان جلوتر یاد میگیریم وقتی میخوایم یه آدرسی رو وارد بکنیم، به جای اینکه کپی پیست کنیم میتونید از این اسکن کیو آر کد رو بزنید و اون آدرس رو اسکن کنید، مستقیما وارد کیف پول شما خواهد شد. از این قسمت والت کانکت هستش. شما اگر بخواید کیف پولتون رو به یک سایتی متصل کنید یا میخواید ببینید که کیف پولتون به کدوم سایت وصله، اینجا قشنگ نشون میده که به چه کیف پولی در واقع به چه سایتی متصل هستش. قسمت پرفرنسش هم که یه لنگویج داره. اینجا هم که کارنسی اون واحد پولیه که شما مد نظرتون هست، حالا تو هر کشوری هستید میتونید عوضش بکنید، بر اساس اون برای شما میاد مبالغ رو بر اساس اون واحد حساب میکنه. قسمت های دیگه‌ش هم لازم نیست اصلا دست بزنید. یه قسمت سکیوریتی داره که خیلی مهمه وقتی میخوایم واردش بشید. همون پسوردی که ابتدا وارد کردن از شما میخواد. پسکد رو حتما فعال نگه دارید. اتولوک رو حتما رو امیدیت بذارید که سریع قفل بشه. پسکد بایومتریک هست، در واقع لوک متد شماست که میگه که کدوم حالت باشه. شما میتونید اصلا به حالت پسکد فقط بذارید، بایومتریکش رو بردارید، یا رو هر دو حالت باشه. تازه بازم میخواید تغییر بخواید توش بدید، پسورد رو از شما خواهند خواست. یه ترانزکشن ساینینگ هست. این منظورش اینه همون موقعی که شما میخواین اپرووال بکنید یک ترانزکشن رو، از شما اون پسورد رو بخواد. این قسمت آخرم دست نزنید، بذار همینجوری بمونه، بهتره که غیر فعال باشه. خب این از این قسمت سکیوریتیش که حتما اون ساینینگش فعال باشه. این قسمت دیگه تو تنظیماتش دیگه چیز خاصی نداره. تو این قسمت شما در عین حال که این والت رو دارید میتونید یک والت دیگه با زدن این مربع بسازید، یعنی یک والت دوبین. دقیقا همون تنظیمات ابتدای در واقع بالا آوردن کیف پول، نصب کردن کیف پول مجددا میاد بالا. یعنی شما همزمان میتونید به صورت نامحدود تا اونجایی که من میدونم کیف پول داشته باشید. یکی میخواد مثلا مخصوصا برای اونایی که ایردراپ میخوان کار بکنن 100% از کیف پولای استفاده بکنن که کیف پول خالی باشه. میتونید بیاد اینجا مثلا یک کیف پول دیگه اینجا بسازید، یک کیف پول اصلی خودتون باشه که رمز ارزهای خاص خودتون هست، یک کیف پول دیگه اینجا بسازید که خالیه، برای اتصال به ایردراپ ها ازش استفاده بکنید. پس از همینجا شما کرییت نیو والت رو بزنید، این همون در واقع مراحل میاد بالا و شما میتونید یک کیف پول دیگه بسازید. بعد لیست کیف پولاتون رو دقیقاً از هم میخوایم ببینید، این چرخ دنده رو بزنید، این بالا والت یعنی کیف پول های شما. میتونید حتی اسم بذارید براش، مثلا اینجا روی سه نقطه کلیک بکنید، اینجا میتونید اسمشو عوض بکنید، مثلا بذارید ایردراپ یا بذارید مثلا کیف پول اصلی، به این صورت. پس اینم اینکه چطوری بتونید چند تا کیف پول داشته باشید. قبل اینکه طریقه ارسال و دریافت رمز ارز رو روی این کیف پول یاد بگیرید، بالا سمت راست یه علامت مثبت حالتی داره. شما هر ارزی رو که بخواید میتونید اضافه بکنید. حالا خب این تراست والت اکثر ارزها رو ساپورت میکنه. بر فرض مثال تون والتی که خیلی‌ها سرکار دارن باش این روزا، تون والت، این سمت راست در واقع اسلایدش رو فعال بکنید سبز میشه. این تون در واقع تون ارز تون خود بلاک چین تون هست. این یکی ربط تون هست، ربط تون هست که بر اساس اسمارت چین هست. موقعی که دارید تون جابجا میکنید حواستون باشه که بر اساس چه شبکه‌ای هست. ما توی ویدیویی در مورد تفاوت ارزها و توکن ها، اینکه توکن ها بر اساس توی شبکه‌هایی از بلاک چین قرار میگیرن و شبکه‌های ارزها صحبت کردیم. حتما لینکش این بالا قرار میدم، حتما اون ویدیو رو ببینید که آشنایی پیدا بکنید در مورد انواع ارزها، انواع توکن ها و اینکه اصلا این شبکه‌های بلاک چین چیست. و به این صورت مثلا ببینید انواع ارزهای مختلف میتونن تو شبکه‌های مختلفی قرار بگیرن. حالا جلوتر براتون توضیح میدم. مثلا من اینجا ارز شیب رو بزنم، ببینید چند تا شیب میاره. ببینید شیبا، ببینید
این اتریومی که این جلوش نوشتن یعنی بر روی شبکه اتریوم لانچ شده. شیبایی بر اساس شبکه BNB اسمارت چین. یه نکته خیلی مهمی که خیلی از دوستان تو دنیای کریپتوکارنسی اشتباه میکنن و بسیار خطرناک هستش اینه که مثلا بر فرض مثال شما یه ارزی مثل تون یا شیبا یا هر ارز دیگه ای رو میخرید. حالا بر فرض مثال الان من هر دو اینا رو فعال میکنم، یا اصلا همون تونه رو، بذار من تونو بیارم، این ارز تون شما هر دو رو دارید. خب یکیش روی شبکه بایننس چین هست که ربط هست، یکیش خودتونه. حالا اینجا مشخصه دقیقاً روش کلیک میکنید یه علامتی چیزی این کنارش میاد. اوکی، اینجا نوشته تون کوین، حالا اینم نوشته تون. ممکنه این دوتا رو شما با هم دیگه اشتباه بگیرید. حالا تون خوبه که اینجا یکیش تون کوینه یکیش تونه، با هم دیگه خیلی متفاوته، اسمشون با هم دیگه متفاوته یکم. ولی اگر شما آدرس این دوتا رو جابجا با هم دیگه بزنید، ارز شما واقعا بازگشتش خیلی سخت میشه. یا مثلا بر فرض مثال من شیبا رو میزنم. اوکی، ببینید این شیباه به این شکل هستش، یه علامت اتریوم یه علامت اتریوم روشه، یعنی بر روی شبکه اتریوم هستش. این هم شیباه علامت بایننس چین داره. حالا من تو آموزش صرافی برای دریافت ارزها، برداشت ارزها اونجا یاد میدم بهتون. موقعی که یک ارزی رو میخواین برداشت بزنید از شما میپرسه رو چه شبکه‌ای میخواین برداشت بزنید. خب خیلی‌ها اینا توکنن. توکن‌ها تو شبکه‌های مختلف، همونجوری که تو اون ویدیو یاد گرفتید، رو شبکه‌های مختلف لانچ میشه. حتما نوع شبکه‌تون رو باید درست بزنید. اگر اینجا اتریوم رو انتخاب کردید، اونجا هم موقعی برداشت بایستی شبکه رو بذارید روی اتریوم. اگر اینجا بایننس چین انتخاب کردید، بر روی شبکه بایننس هستش، اونجا هم باید آدرس رو بذارید رو بایننس چین، وگرنه بازگشت این ارز شما نمیاد بشینه رو آدرس درست. اینو میبینه که مثلا شما یک بسته پستی رو میخواید بفرستید، یه جای آدرس رو اشتباه بزنید. اوکی، اما یه تفاوت خیلی بزرگ داره. اون اینه که توی بلاک چین میره که دیگه نمیاد، بازگشتی وجود نداره. یعنی شما اون ارز شما به احتمال، حالا یک روش‌هایی برای بازگشتش وجود دارد ولی بسیار بسیار سخت و پیچیده است، ولی توی آدرس حالا ممکنه برگرده. ولی توی ارز دیجیتال حواستون باشه. حالا من یه سری نکات دیگه ای رو توی آموزش صرافی که چطوری می‌خوایم این ارزها رو جابجا بکنیم به شما آموزش خواهم داد که کامل یاد بگیرید. حواستون باشه که ارزی که می‌خرید برای جابجایی حواستون باشه که نره روی شبکه‌های دیگه و آدرس رو اشتباه وارد بکنید. پس این نکته بود که گفتم داخل پرانتز بهتون بگم، خالی از لطف نیست. پس اینجاست که از طریقه اضافه کردن ارز مورد نظر، مثلا شیوا رو مثلا اضافه کردیم، همون تونه رو ما این اسلاید این ربط اصلا خاموش میکنیم، تونه روشن میشه. ببینید برگردید رو صفحه اول، اینجا اضافه میشه این ارزها. میبینید؟ حالا این از اضافه کردن، حالا میخوایم یک ارزی رو آدرسش ببینیم چیه، یعنی آدرس کیف پول اون ارز ما چیه. شما رو ارز مورد نظر کلیک بکنید، یه سند میبینید، یه رسیو میبینید، یه سواب میبینید که بعداً آموزشش میدم. بای سلش هم به این صورت هستش که تو ایران که بچه‌ها نمیتونن این کارو بکنن. بای سل اینه که یک پلتفرمی خود در واقع تراست والت هست. شما میتونی با کریدیت کارتت، با پیپالت، با همه چیزش میتونی ارز رو مستقیما از خود تراست والت بخری. اون ارز رو یعنی یک کارنسی پرداخت بکنی که بیشتر به صورت دلار یا یورو خواهد بود، بستگی داره تو چه کشوری هستی. اصلا بدونی که از صرافی استفاده بکنی، میتونی مستقیما از همینجا خرید بکنی که فی بالایی داره. این سواپ در واقع شما میتونی یک ارز رو یک اکسچنج دیگه، یک اکسچنج غیر متمرکز هست، یک صرافی غیر متمرکز هست که داخل خود تراست والت هست. در مورد صرافی‌های غیر متمرکز ما حسابی آموزش‌های جداگانه خواهیم داد که به چه صورت ما میتونیم بدون اینکه اصلا وارد یک صرافی متمرکز بشیم. حتما براتون یه سواله که صرافی غیر متمرکز با متمرکز چه تفاوتی داره. مجددا من یک ویدیویی ساختم در مورد انواع صرافی‌ها، لینکش رو این بالا قرار میدم، حتما اون ویدیو رو ببینید که تفاوت صرافی‌های متمرکز و غیر متمرکز رو یاد خواهید گرفت. سواب از نوع صرافی‌های غیر متمرکز هستش. شما میتونید مستقیما کیف پول متصل بکنی به اون صرافی و یک ارزی رو بدی و بگیری. در واقع یک نوع تبادل هستش.
خب الان در حال حاضر ما با این سه تا گزینه کار نداریم، با رسیو و سند کار داریم. وقتی که میخوایم یک ارز رو از صرافی دریافت کنیم، یعنی از صرافی میخوایم بخریم، میایم تو کیف پولمون، مثلا بیت کوین میخوایم بخریم، رو رسیو کلیک میکنیم، این آدرس کیف پول شماست که هم به صورت QR کد هستش. اون قسمت QR کدی بود که من آموزش دادم برای در واقع اسکن، همینه داستانش. مثلا شما از یک موبایل به یه موبایل دیگه، یا اصلا نه خود اون صرافی QR کد به شما نشون میده میخواید مثلا واریز بکنید، مثلا بر فرض مثال سریع میتونید از اون در واقع QR کد استفاده بکنید. این QR کدشه، اینم آدرس کیف پول بیت کوین شماست. یعنی شما وقتی میخواید تو صرافی بیت کوین بخرید، وقتی اونجا میخواید برداشت بزنید، این آدرس رو از اینجا کپی میکنید بهش میدید. بس این من توی آموزش صرافی اینو کامل براتون توضیح میدم. اینجا هدف آموزش فقط خود بالا آوردن کیف پول، ولی خب یه توضیحای کوچولویی دارم میدم که بدونید داستان چی هست. بس این آدرس کیف پول بیت کوین شما خواهد بود. اما این برای دریافت بود مثلا. اما میخوایم الان بیت کوین رو بفرستیم تو صرافی بفروشیمش، خب اینجا دیگه سند خواهد بود. ببینید اینجا گفته که آدرس شما چیست. خب شما تو اون صرافی یه قسمت، حالا بازم مجددا تکرار میکنم، تو آموزش صرافی من اینا رو کاملتر توضیح میدم. آدرس کیف پول بیت کوین صرافی رو از قسمت واریز کپی میکنید، اینجا پیست میکنید، آدرسش رو اینجا میزنید. اینجا امانته، یعنی میگه آقا چقدر از این بیت کوین تو میخوای انتقال بدی. حالا من میگم مثلا 0.2 یا اصلا ماکس، رو ماکس بذاری کل بیت کویناتو چیز میکنه. یه نکست داره اینجا، نکست رو میزنی. تو مرحله بعد پسورد، همون پسکدی هست که وارد ورود میکنیم، اوکی، اون پسکد رو از شما میخواد میزنید و این میره. پس در مورد سند و ریسیو کردن ارزها به این صورت هستش که من توی آموزش صرافی ها اینو به صورت کامل برای شما توضیح میدم. دقیقاً تو صرافی بهتون میگم که از کجا آدرس رو بردارید و داخل کیف پول در واقع پیست بکنید که برای خرید یا فروش یا دریافت یا برداشت. کلا ما دو تا اصطلاح داریم توی صرافی ها. حالا اگه فارسی باشه واریز و برداشت، اگر انگلیسی باشه ویثدرا هستش و دپازیت هست. ویثدرا همون معنیه در واقع ریسیو هست، اما دپازیت به معنی سند هست. یعنی که وقتی میخواین دپازیت بکنید، یه ارزی رو وارد صرافی میخواید بکنید. حالا این بیشتر تو صرافی انگلیسی هستش، تو فارسی ایرانی که همون برداشت و واریز خواهد بود. توی صرافی خارجی که حالا آموزشش هم 100% برای شما قرار خواهند داد، یه صرافی معتبر رو دپازیت و ویثدرا هست. توی دنیای کریپتوکارنسی دپازیت یعنی این که تو زبان انگلیسی به معنی واریز کردن اون ارزه، یعنی شما ارزی میخوای وارد فضای صرافی بکنی و اونجا بفروشی، اون موقع دپازیت میکنی. اما موقعی که یه ارزی رو خریدی میخوای برداشت بزنی، توی صرافی خارجی میشه ویثدرا، اما توی صرافی فارسی میشه برداشت ها، که تو آموزش صرافی کامل این رو برای شما آموزش خواهم داد. پس همینه، چیز خاص دیگه ای نداره. این پایین قسمت سواب داره که من بعدن اینا همه رو برای شما آموزش خواهم داد تو صرافی غیر متمرکز. فعلا در همین حد شما تراست والت رو بلد باشید کافیه، اما یک سری آموزش های تکمیلی هم خواهیم داشت. این قسمت هم NFT ها خواهد بود. ما تو آموزش NFT ها هم که چطوری شما اصلا صرافی ها رو در واقع NFT ها رو مینت بکنید، ریسیو بکنید، اینا رو همه رو بعدن آموزش میدم. اما فعلا در این مرحله شما در همین حد کافیه که چطوری ارز رو اضافه بکنید، چطوری سند کنید، چطوری ریسیو بکنید، اصلا امنیت کیف پول به چه صورت باشه و به این صورت. پس فعلا شما در همین حد همینا رو بلد باشید کافیه. حالا توی پارت های بعدی چیزهای تخصصی تر از کیف پول را هم به شما آموزش خواهم داد. اون قسمت بای و سل هم اینجا وجود داره. شما مستقیم میتونید به خود صرافی، به خود تراست والت که به در واقع یک صرافی غیر متمرکز بهش متصل هست، ارزاتون رو خرید فروش بکنید. یه هیستوری هست اینجا دوستان، این هیستوری تمام تراکنش‌هایی که شما انجام دادید و اینجا برای شما نشون میده. چه خریدید، چه فروختید، چه چیزی رو انتقال دادید، چه چیزی رو دریافت کردید. دیگه نکته خاصی نیست. انشالله تو پارت بعدی اگر چیز خاصی دیگه ای بود به شما آموزش خواهم داد. خب دوستان، به ساده ترین زبان ممکن تمام بخش های کیف پول تراست والت رو براتون توضیح دادم. سعی کردم که نکات ایمنی این کیف پول رو هم
براتون بگم. حواستون باشه که فریزهای در واقع خصوصی این کیف پول رو در یک جایی بسیار امن قرار بدید و اینو بدونید که اگه این فریزهایی که برای این کیف پول هستش رو اگر در اختیار کسی قرار بدید، به راحتی میتونه تمام دارایی شما رو در واقع در اختیار بگیره. به راحتی کیف پولتون رو به هر صرافی غیر متمرکزی وصل نکنید. رو هر لینکی که داخل تلگرام هستید، حالا ایردراپ خاصی هستش، تا مطمئن نشید که این لینک معتبر هست به راحتی روش کلیک نکنید. سعی کنید که فریز ها رو در یک جای بسیار مطمئن، مثلا داخل ایمیلتون قرار ندید، ممکنه ایمیلتون هک بشه. بهترین کار این که روی یک کاغذی نوشته بشه و یک جای مطمئن قرار بدید. حتی اسکرین شات ازش نگیرید، داخل گوشیتون قرار ندید. همه این کارا ممکنه باعث بشه که این حروف در اختیار دیگران قرار بگیره و سرمایه شما به باد بره. پس امیدوارم که به این نکات ملی توجه کرده باشید و کاملا بهش عمل بکنید. امیدوارم این ویدیو هم براتون مفید واقع شده باشه و سعی می‌کنم که کیف پول‌های دیگه‌ای که معتبر هستند هم در ادامه به شما معرفی بکنم و آموزشش رو قرار بدم. اگر جزء افرادی هستید که به دنیای ارز دیجیتال تازه آشنا شدی و میخوای اطلاعات کاملی رو از این دنیای ارز دیجیتال داشته باشی یا قصد این داری که سرمایه گذاری داشته باشی، باید اطلاعات رو در این زمینه و در این حوزه افزایش بدید. پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال جاییه که شما میتونید ساده ترین و پیچیده ترین مفاهیم و ابزارهای لازم برای فعالیت در دنیای ارز دیجیتال رو اونجا یاد بگیری، بدون اینکه هزینه‌ای داشته بکنی، بدون اینکه دوره‌ای رو شرکت بکنی. من اونجا سعی کردم هر آنچه که شما نیاز دارید رو اونجا قرار بدم. روز خوش.